بسم الله الرحمن الرحیم. درس ما در برنامه ورد است. آخرین بخشی که تا این قسمت رسیده بودیم منیوی هوم مکمل خلاص شد. امروز ما منیوی انزرت میخوانیم. انزرت اساسش قسمی که از نامش معلوم است وارد کردن میگه. ای که شما تصاویر وارد میکنین یا یک متن یا یک ارتباطی برقرار میکنین، خلاصه اطلاعاتی را شما از بیرون وارد داکومنتتان میسازین یا ای که در داخل خود کامپیوتر وجود داره وارد میسازین و ایدیت و دیزاینش میکنین. خب اولین گزینه که در بخش انسرت ما میخوانیم تب پیجز است و باز به تعقیب از تب تیبل و ایلستریشن، میدیا، لینک، کامنت، هیدر فوتر، تکست، سمبول. انشاءالله که ما شما به نوبت هر کدام یار خواهد خواندیم. اولین گزینه که در اینجا وجود داره به نام کاور پیج است. کاور پیج پوش صفحه را میگه یا یک صفحه من حیث پوش شناخته میشه. اگر شما یک داکومنت یا یک سندی را تهیه کردین که بر از او پوش نیاز است، باز شرکت مایکروسافت در اینجا بعضی از پوش ها را از قبل آماده کرده. شما فقط مین انتخاب میکنین، بعدش موضوع مورد نظر خود در تایتل پوش نوشته میکنین، بس و تمام. بعضی از پروژه آماده از قبل جا وجود داره. طور نمونه من یکی از یار انتخاب میکنم به این شکل. وقتی که ما کلیک کردیم میایم متنی که در اینجا وجود داره باز به اختیار خود ما تغییرش میتیم. نوشته میکنیم که آموزش برنامه ورد 2021 تهیه کنندش انصار تکس. خب به این شکل ما وقتی که پوش آماده کردیم من حیث یک کور پیج ما میتونیم میره چاپ بکنیم و بر سند خود اضافهش بکنیم. یا غیر از این میشه که شما اگر سندتان آماده شده وقتی که شما بالای کور پیج کلیک بکنین مستقیما خودش یک پیج جدید یا یک صفحه جدید اول یا در ابتدا ایجاد میکنه که به نام کور پیج میباشه و من حیث پوش شناخته میشه و داکومنتان شما میتونین باز مکمل چاپ بکنین و با دیزاین و دیکور خاص. خب وقتی که شما بالای کور پیج مین، گزینه بعدی که در اینجا وجود داره more cover page from office.com. خب شرکت مایکروسافت بعضی از کور پیج های را ممکن است که ایجاد بکنه، باز در اینجا قرار میگیره. اگر خواستین از این میشه که استفاده بکنین و اگر کور پیجی را که ایجاد میکنین خوشتان آمد، خوش براتان نخورد، میشه که باز برش بگین remove current cover page. و بعضی از اوقات یک کور پیج را که تو از انتخاب میکنی به اختیار خود ایدیتش میکنی بسیار منظم با استایل خاص. وقتی که خب صحیح درست شد آماده شد بعدش میتونی که تو را سیو سلکشن تو کور پیج گالری بگویی و انا برای همیشه من حیث یک کور پیج از کور پیجی که خودت ایجاد کردی میشه که استفاده بکنی. خب این بخش کور پیج بود. موضوع بعدی که ما در بخش تب پیج میخوانیم بلانک پیج است. بلانک پیج اساس کارش است که برای ما یک صفحه صاف ایجاد میکنه. فعلا ما یک صفحه داریم، وقتی ما بالای بلانک پیج کلیک کنیم صفحه جدید میاد. این از خود شورتکت هم داره، شورتکتش کنترل است همراه خود کلید انتر. یعنی اگر شما کنترل همراه کلید انتر هم زمان فشار بدین باز برای شما یک صفحه صاف دیگه ایجاد میکنه. یکی ما داکومنت جدید داشتیم، یکی صفحه جدید. تفاوت زیر شما بفهمین که داکومنت جدید مکمل پنجره را برای ما جدید میسازه و بلانک پیج که فقط یک صفحه ساده و صاف و جدید برای ما ایجاد میکنه در این داکومنتی که فعلا ما بالایش کار میکنیم. گزینه بعدی که در اینجا وجود داره به نام پیج بریک است. شما وقتی که در پیج بریک مین اساس کار پیج بریکی است که شما اگر کرسر موس در یک موقعیت قرار میتین از اون موقعیت به بعد هر محتویاتی که در داکومنت شما باشه اون امور مکمل انتقال میته به صفحه بعدی. خب طور نمونه من اینجا یک متن درج کردم، در پاراگراف دوم کرسر خود قرار میتیم. ببینید در اینجا کرسر موس قرار دادیم حالا پیج بریک میگیم. از اون قسمتی که ما کرسر موس خود قرار دادیم مطابقی متن آورد صفحه بعدی به شکل. این شد مکمل بخش پیج. موضوع بعدی که میآید تیبل است. در بخش تیبل اساس کار ما بالای جدول است. ای که شما میخواین یک جدول حاضری یا جدول معاشات جور بکنین باز اساس کارش خب برنامه اکسل است، اما برنامه ورد هم این ویژگی را داره. شما میتونین که در اینجا هم یک جدول به اختیار خود رسم بکنین. خب اولین بخشی که شما در بخش تیبل مین انسر تیبل است.
در اینجا تعداد کالم ها که به این شکل ما یاره کالم میگیم و تعداد روها اگر به این شکل در نظر بگیریم به نام رو یا سطر و اگر به این شکل باشه ستون یا کالم میگیم برش. خب وقتی که در این بخش بین چند کالم چند رو است، تقریبا 10 کالم میشه و 8 رو، یعنی شما 8 کالم و 10 رو را به صورت اتومات میتونین که اینجا درج بکنین. و اگر این اندازه برای شما کافی نبود، میگین نه تعدادش کم است، باز میرین از بخش انزر تیبل به اختیارتان تعدادش مشخص میسازین. مثلا میگین که چند کالم باشه، کالم ما 10 تا باشه و رو چند تا باشه، 25 تا. طور مثال ما یک تیبل یا جدول حاضری رو جور میکنیم. باز به اون شکل وقتی که تعداد شما مشخص ساختین، من برش اوکی میگین، به مو اندازه جدول برای شما درج میکنه. خب دوباره در بخش انزرت می ما در بخش تیبل انزر تیبل در اینجا چند گزینه که دیگه وجود داره: fixed column width، auto fit to content، auto fit to window. بسیار مهم است، خب متوجه باشین. auto fit to window به این معنا که اگر این انتخاب باشه، باز جدول درج میکنین به اندازه صفحه نمایش برای شما جدول اتومات درج میکنه در صورتی که گزینه کلیک باشه. و اگر باز میگین auto fit to content، برای شما تعداد جدول درج میکنه. باز جدول اندازه خود به اساس محتویاتی که در داخل شما درج میکنین به او اساس خود خورد بزرگ میسازه. و اگر فیکسد کالم ویت مین، باز در شما اندازهش میتونین تعیین کنین که هر کالم ما هر روی ما چقدر اندازهش باشه، دیگه شما اندازه برش تعیین میکنین. خب حالت نورمالش به نظر من اوتو فیت تو ویندو میتونه باشه، چون خودتان باز او را خورد بزرگ هم میتونین بکنین. و اگر اوتو فیت تا کانتنت هم بگین، این هم جالب است. وقتی که شما را درج میکنین به شکل، باز در داخل از این اگر محتویات وارد میکنین، حجره خود به همون اندازه تغییر میده که متن در داخلش نوشته میشه. ببینین به شکل. ولی اگر در بخش انزرت تیبل انزر تیبل باز اوتو فیت ویندو رو انتخاب کرده باشین، اوتو فیت ویندو مکمل این جدول در دو طرف صفحه نمایش به این شکل برای شما چی میکنه، درجش میکنه. حالا ببینین ما شما میشه که یک بار عملی کار بکنم، باز شما خودتانم ایره کار بکنین. اوتو فیت ویندو رو میزنین، حالا ببینین به اندازه صفحه نمایشی که حاشیه صفحه جدا شده به ما اندازه برای ما جدول درج میکنه. خب موضوع دیگه که در اینجا هست، وقتی که شما در بخش انزرت میرین جدول درج میکنین، دو منوی دیگه باز میشه، یکی به نام تیبل دیزاین است و دیگه لیاوت که انشالله یارم هم کار خواد کردم. حالا میریم در بخش انزرت، هنوز کار ما از جزئیات از او خلاص نشده. وقتی که از کار ما خلاص شد، باز میریم پیش جزئیات داخلیش هم سرش کار میکنیم. موضوع دیگه که ما در اینجا داریم به نام دراو تیبل است. دراو تیبل وظیفه‌اش است که شما یک جدول توسط قلم خودتان رسم میکنین. باشه دیگه کافی است، انشالله خودتون باز میتونین به هر نوعی که خواستین جدول درج بکنین، رسم بکنین و هر دیزاینی که سرش عملی بکنین انشالله کار میکنه. خب حالا میریم دوباره در بخش انزرت تیبل. موضوع بعدی که ما اینجا داریم کانورت تکست تو تیبل است. کانورت تکست تو تیبل وظیفه‌اش است که اگر شما یک متن داشته باشین، ببینین من نیم نوشته کردم، کامه بینشون ایجاد کردم، فادر نیم باز کامه ایجاد میکنیم، با سالری باز کامه، باز پوستش نوشته میکنیم. خب حالا میم اینجا نوشته میکنیم که احمد کامه جواد کامه سالری ماشم $100 است میگیم. میم پوستش هم نوشته میکنیم دکتر است. خب سعی کنین حالا من ایره انتخاب میکنم در بخش تیبل میم Convert text to table. حالی را میخوایم که ما تبدیلش بکنیم به جدول. در اینجا یکی خو separate text at آمده، این گزینه رو ما قبلا کار کردیم در بخش کار کردیم و حالا میم موضوع دیگه که separate text at از جدا میکنه متن به اساس چی؟ پاراگراف باشه، تب باشه، کامه باشه یا ادر کدام شکل که دیگه که شما ایجاد کردین. چون ما کامه ایجاد کردیم مستقیم میگیم کامه. اوکی ببینیم متن ما رو ما تونستیم که به جدول تغییر بدیم. دوباره میم در بخش انزر تیبل و موضوعی که
بسیار مهم است. اکسل اسپریدشیت است. توسط اکسل اسپریدشیت میتونین شما از برنامه اکسل یک جدولی را در اوج وقتی که محتویات شما درج میکنین با زور مستقیم وارد برنامه ورد میتونین که بسازین. سعی کنین حالا یک جدول آماده کردم. وقتی که بیرون از این جدول اگه من کرسر ماوس کلیک کنم پس دوباره ما وارد برنامه ورد میشیم. سعی کنین من جدول در صفحه اکسل آماده کردم مستقیم وارد برنامه ورد ساخته میشه. این شد موضوع اکسل اسپریدشیت. و موضوع آخری که در بخش میمونه به نام کویک تیبل است. کویک تیبل یک جدولی که در وقت کم یا بسیار به چالاکی و به سرعت شما میتونین که وارد برنامه بسازین و به اختیارتان میشه که محتویات زور تغییر بدین. مثل که در اینجا بعضی از جدول ها از قبل وجود داره. یکی خب کاندر است یا همجانتری یا جدول های آماده به این شکل. یکی رو من انتخاب میکنم، اینش انتخاب میکنم. خب فعلا ماه مارچ است، میمنوانشه ما مارچ نوشتیم. تاریخ هایش هم میشه که تعیین میکنیم چنجش بکنیم. به این شکل فکر کنم ما جدول حال خودم آماده ساختیم. اما در اینجا از قبل وجود داشته و برای ما کمک میکنه که بسیار زود که شما به موضوع مورد نظرتان برسیم. حالا یک موضوع دیگه که در اینجا میمونه دو منیویی که به نام تیبل دیزاین و لیاوت است. یا را سرش میم گپ میزنیم. اما تو خلاصه نمیشه که به جزئیات بریم چون شاید به هدفی که ما داریم کوشش میکنم که برنامه ورده در 30 قسمت یا اگر یک تا دو تا زیادتر میشه کوشش میکنیم در مو خلاص کنیم. به اون خاطر به جزئیات پیش نمیریم زیادتر. عمومیات گفته میشه شما باز میشه که جزئیاتش خودتون عملی کار کنین. انشالله که قابل تشویش نیست، میشه میتونیم که کارش بکنیم. در بخش تیبل دیزاین میم سعی کنین در اینجا تیبل استایل آپشن داریم. قبل از اینکه من این گزینه‌ها را استفاده کنم میم در بخش تیبل استایل یکی از استایل های مورد نظر خود انتخاب میکنیم. من میم این استایل انتخاب میکنم. در اینجا چی موضوع را اشاره میکنم؟ من چی را میخوایم برای شما واضح بسازم. در خود جدول شما یک تفاوتی را میبینین. یکی خب روی بالا یا سطر بالایی رنگش متفاوت تر از تمام جدول است و همچنان کالم سمت چپ متفاوت تر از کل کالم است و هم تو یک درمیان یک استایل خاص داره. اینمی توسط تیبل استایل آپشن تغییر میکنه. متوجه باشین. حالا من کرسر در تیبل قرار میدم. اولین گزینه که در اینجا وجود داره به نام هیدر رو است. اگر هیدر رو فعال باشه روی عنوان ها را برای ما یک رنگ مشخص میسازه. فعلا تک است. اگر از تک بیرونش کنیم ببینیم عادی میسازه مثل دیگه ردیف روها. و اگر توتال رو را فعال بکنیم ببینین روی آخری را برای ما روشن میسازه، غیر فعالش تاریک. و بند رو ببینین یک تفاوت بین حجرات از قبل وجود داشت بین روها و نمور از بین میبره اگر غیر فعال باشه. اگر فعالش کنین یک درمیان یک استایل خاص داره. و سمت راست از این گزینه که این مربوط کالم ها میشه. کالم اولی یک استایل خاص داره، میگیم نداشته باشه یا نه عادی شد. استایل خاص داشته باشه لاست کالم باشه نباشه استایل خاص داشته باشه، یعنی از اینجا ما میتونیم فعال و غیر فعالش کنیم. و اگر بندد کالم بزنیم باز یک تفاوت خاص بین کالم ها هم برای ما ایجاد میکنه. ان شاء الله که واضح شده باشه. و در بخش تیبل استایل انواع مختلف استایل ها را شما دارین. هر کدامش خواسته باشین انتخاب کنین و موضوع مورد نظر خود در داخلش درج بکنین. بعضی از اوقات ممکن است که شما از این جدولی را که انتخاب میکنین بعضی از حجرات به اختیار خود میخواین رنگ آمیزی کنین. میگین اینی ردیف حجرات ما میخوایم به اختیار خود یک رنگ بندازم. باز مین در بخش شیدینگ رنگ مورد نظرتان بگیرین و بندازین. به این شکل کار تمام میشه. خب حالا میم طرف راستش باردرس قسمی که ما قبلا در منیوی هوم هم این کمک سرش کار کردیم در اینجا هم وجود داره. یکی اگر شما جدولتان من دوباره حذف میکنم میشه که باز بالای انسرت بریم یک جدول دیگه ایجاد کنیم. میریم بالای تیبل دیزاین باردر استایل باردر امی خطکایی که یک حجره را تشکیل داده به چه شکل باشه. فعلا خط عادی است میگم به این شکل باشه. حالا قلم رنگ استایلش یعنی خود شکل ماوس تغییر میکنه. هر قسمتی را خواسته باشین کش کنین با مو استایل میتونین که شما لاین ها را تغییر بدین.
یا باردر را تغییر بتین. از اینجا باز شکلش میشه تغییر بتین. از این قسمت اندازهش میشه تغییر بتین. از اینجا رنگش میشه تغییر بتین. خب و باردر به این معنا که شما یک حجره را مثلا من در این حجره قرار دارم، اینجا میگیم سمت چپش یا سمت راستش باشه یا نباشه. فکر کو من مکمل جدول انتخاب میکنم و از این ویژگی‌هایی که ما انتخاب کردیم در قسمت باردر میگیم آل باردر، با مستایلی که ما انتخاب کردیم کلش تغییر میده. نو باردر، کدام باردری نباشه، تنها طرف راست بر ما میکنه. یا اگر لفت باردر تنها طرف چپ و اوتساید اگر تنها بگیرین چهار طرف، قسمت مرکزی را انساید باردر، تنها خطای مرکزی را، خطای عمودی را، یا یک حجره را انتخاب میکنین به صورت مایل، دیاگنوسیس دیاگونال داون باردر، دیاگونال اپ باردر. به این شکل ممکن که بس شکل مایل بر ما باردرش تغییر بده. خب ما یک بار رسم میکنم ببینیم چی میشه. انزرت دراو تیبل، یک جدول مایل رسم بکنیم. خب حالا میم در بخش تیبل دیزاین، میایم این انتخاب میکنیم یا کرسر قرار میدیم. خب حتما این فال میشه باز شما میشه که وقتی که در جدولتان تو یک موضوع را دیدین باز میتونین که شما به صورت مایل هم خطوط رسم بکنید. هوریزونتال لاین چی میکنه؟ لاین مرکزی در صورتی که شما میخواین به شکل سه کرسر ما اینجا قرار دادم یک لاین مرکزی یا هوریزونتال لاین بر ما ایجاد کرده. یا اینجا یک کرسر قرار میدیم میگیم هوریزونتال لاین، یک لاین هوریزونتال افقی بر ما ایجاد میکنه. اونو به هر قسمتی که شما خواسته باشین میتونین رو قرار بدین، خرد بسازینش، بزرگ بسازینش. این بود وظیفه هوریزونتال لاین. یا میرین ویو گریدینت، ببخشین ویو گرید لاین، وقتی که شما یک قسمتی از حجرات حذف می ساخته باشین گرید لاینش یا مسیر خطوطش برای شما نشان بده یا نده توسط از او انجام میشه. سعی کنین حالا من حذف میکنم. ببینین اینی گرید لاین است، این یک کار رو برای ما نشان بده یا نده. اینمی کارش توسط چی است؟ توسط ویو گرید لاین. فعلا فعال بود، اگر ما غیر فعالش کنیم نشان میده. پس فعالش بسازیم و خط کار بر ما نشان میده. و گزینه آخرام باردر این شیدینگ است. شما در چهار طرف اون باردرتان به صورت پیشرفته یا با حجرتان به صورت پیشرفته چهار طرفش میتونین که خط بندی یا خطوطش تغییر بدین، رنگش تغییر بدین، استایلش تغییر بدین. به اختیار خود میتونین که از استفاده بکنیم. انشاءالله در این بخش یا وجود داشته و اگر برین در اینجام به صورت پیشرفته تر میتونین استفاده کنیم. باردر پاینتر ممکن است که شما از اینجا رنگ انتخاب میکنین، استایل انتخاب میکنین ولی ماوستان نمیتونین که عملی کار کنین. در اینجا باردر پاینتر که بزنین باز ماوس به این شکل تغییر میکنه. هر قسمتی را که خواسته باشین میتونین که شما خط کشی بکنین. تشکر، بخیر باشین. انشالله بعد از این ویدیو ما ویدیوی دیگه را قرار خواهد دادم که در رابطه به جزئیاتی که در بخش لیاوتش وجود داره او را هم برای شما تشریح خواهد کردم. باز در ادامهش میم وارد بخش الستریشن میشیم و همون تو درس خود ادامه میدیم. وقت خوش، بخیر باشین.